سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب و سلامت باشین. تو این ویدیو میخوایم با هم یه سوهان کنجدی خوشمزه و ترد درست کنیم که فقط با چند قلم مواد ساده آماده میشه. یه لیوان کنجد خام رو توی تابه میریزیم و روی حرارت ملایم میذاریم. مدام هم میزنیم تا عطرش بلند شه و رنگش تغییر کنه. بعد از آماده شدن کنجدا سریع اونا رو توی ظرف دیگه میریزیم چون حرارت تابه باعث میشه که بسوزن. حالا یه لیوان شکر رو توی تابه میریزیم و روی حرارت میذاریم. سعی کنید شکر همه جای ظرف به صورت یک نواخت پخش بشه. حرارت باید کم باشه و اصلاً همش نمیزنیم. برای اینکه شکرها جابجا بشن هر چند دقیقه یه بار میتونین تابه رو تکون بدین ولی بهش قاشق نزنین. بعد از اینکه حدود 2/3 شکر ذوب شد، یک قاشق غذاخوری پر عسل اضافه میکنیم. حالا ترکیب شکر و عسل رو هم میزنیم تا زمانی که تمام دونه های شکر ذوب بشه. بعد کره همدمای محیط رو اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کره آب بشه و همه مواد با هم ترکیب بشن. حالا وقتشه کنجدای خوش عطر و بو رو به مواد کاراملی اضافه کنیم. بعد از اینکه همه مواد با هم مخلوط شدن، سوهان کنجدی ما آماده است. دوستان، از این مرحله به بعد سرعت عملتون باید بالا باشه چون این سوهان خیلی سریع سفت میشه. شما میتونید مثل من مواد رو توی قالب‌های سیلیکونی بریزین که اینطوری سوهان‌ها هم اندازه و یک شکل در میان و ظاهرشون خیلی قشنگ‌تر میشه. اما اگر به هر دلیلی نمیخواین از قالب استفاده کنین، میتونید یک کاغذ روغنی رو چرب کنید و مواد رو با قاشق روی کاغذ بریزین. حواستون باشه موادی که روی کاغذ میریزین با فاصله باشه که به هم نچسبن. بعد از اینکه قالب پر شد حدود 10 تا 15 دقیقه داخل یخچال میذاریم و بعد خیلی راحت از قالب جداشون میکنیم. زمانی که من این سوهانا رو درست میکردم محیط آشپزخونه خنک بود و دیگه نیاز نبود که قالب رو داخل یخچال بذارم. بعد از اینکه 3-4 دقیقه توی دمای محیط موندن خیلی راحت از قالب بیرون آوردم. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. درستش کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنید و مثل همیشه خیلی ممنون که همراه هم بودین.